بچه سلام، بنده یوسفی هستم. در این ویدیو میخوام سوالات مدار منطقی و معماری کامپیوتر، تعداد 10 تا سوال، همه رو تو این ویدیو جواب میدم. از آزمون دوم مؤسسه مهستان که میشه در واقع یک سوم دوم مطالب. سوال اولم میگه که میخواییم عدد باینری 3 بیتی بی علامت A2 A1 A0 رو به 3 تقسیم کنیم و خارج قسمت رو تولید کنیم. فقط خارج قسمت، نه کدوم گزینه توابع خروجی مدار رو نشون میده. یه سوال دستگرمیه دیگه، یعنی به راحتی میشه من یه جدول درستی بکشم که 8 حالت داره. بعد بیام خارج قسمت رو به 3 پیدا کنم. خارج قسمت به 3 حد اکثر، خب ماکسیموم عدد 7 دیگه با 3 بیت که به 3 تقسیم بشه، خارج قسمتش 2 میشه. یعنی بزرگترین خارج قسمت ممکن 2، یعنی که خروجیمون 2 بیتی کافیه. پس خروجیمون بی 1 بی 0. خب 0 تقسیم به 3 بشه، خارج قسمت میشه 0. 1 هم تقسیم به 3 میشه 0. 2 هم تقسیم به 3 میشه 0. 3 تقسیم به 3 1 میشه خارج قسمت، 4 هم 1 میشه. 5 به 3 هم 1 میشه. 6 به 3 2 میشه. 7 به 3 هم خارج قسمت 2 میشه. تموم شد. حالا توابع بی 1 بی 0 رو میخواد. مثلا بی 1 تابش با توجه به این دو تا 1 میشه اند A2 A1. و بی صفر میشه کارنو کشید و فهمید که تابش چیه. خب بچه ها، من واسه بی صفرم یه کارنو میکشم. نه موافقید؟ یه کارنوی سه متغیره. خونه سه بی صفر دیگه. خونه چهار، خونه 5 و خونه 7 رو چرا اشتباه نوشتم؟ عذر میخوام. بعد 2 میشد، نه؟ بله. پس همین سه تا 1 رو داره. که دسته‌بندیش، خب این دوتا و این تکی، این تکی میشه A2 نات A1 A0. این دوتا هم که میشه A2 A1 نات، که جواب میشه گزینه 3 و تست خیلی ساده ای بود. من تعجب میکنم از بعضی بچه‌ها که نمیدونم چه کار میکنن با خودشون، همین تستای ساده رو هم نمیزنن. چیه موضوع داره چه کار میکنید با خودتون؟ بچه سوال بعدی میگه که فرض کنید تأخیر XOR 2 برابر سایر گیت هاست. اگر 8 واحد از شکل زیر را به صورت کسکید یا آبشاری به هم وصل کنیم و تأخیر هر گیت معمولی تی باشد، تأخیر نهایی چند تی است؟ بچه این شکل یه اسلایسه، بعد میگه اینو بیام 8 بار تکرار کنم، بعد بگه تأخیر نهایی چقدر میشه. حافظ دارم توش یه ایکس اوره یادم بیاد و که سام رو میده و یه انده که کری میده. حالا اینو 8 بار تکرار کنیم، بگیم که 8 بارش بیاد کنار هم، تأخیر ماکسیموم چقدر میشه. من فیلم رو نگه میدارم، 8 واحد رو کنار هم میذارم، بعد با هم فکر میکنم. خب بچه ها 8 جا نشد، خب فعلا 4 تا گذاشتم دستمون بیاد واسه 8 تاش نظر بدیم. خب نحوه اتصال اینجوریه دیگه، این خط به اینجا وصله، نه اینجوری، بله فعلا 4 تا. خب من واسه اینکه تأخیر یه مدار رو پیدا کنم باید مسیر بحرانیش رو پیدا کنم، یعنی باید ببینم از بین این خروجی ها کدوم از همه دیرتر آماده میشه. ولی میتونم اصلا از اول بیام شروع کنم بررسی کنم. ببین بچه ها، هافدر این خط اولش سامه و سام تأخیرش دو تیه، درسته؟ یعنی ایکس اوره. بعد کریش هم که یه دونه تیه، انده. خود سال گفت که ایکس اورو دو برابر بگیر. همه ورودی هم که از اینجا موازی داده میشه، ورودی ها موازی داده میشه و این اورا همه با یه تی تأخیر، خب با یه تی تأخیر نتیجه شون رو میدن بیرون، درست؟ حالا این هافدره، خب سامش میشه سه تی، چون که یکی ورودی تی داره
یه ورودیش که انگار زود اومده ولی یکم دیرتر میاد. تی با دو تی سام میشه سه تی. کریش یه تیه که با تی ورودی میشه دو تی. بعد این دو تی میاد اینجا، حالا این هافدر اینجا یه ورودی داره با تاخیر تی، یه ورودی با تاخیر دو تی. خب اون دو تی مهمه. بعد این هافدر هم سامش خودش دو تی بود، با اون دو تی ورودی میشه چهار تی. کریش هم تی بود که میشه سه تی. بعد این هافدر بچه یه ورودی سه تی داره، بعد خود سامش دو تی بود که میشه پنج تی، کریش یه دونه تی بود که با اون سه تی میشه چهار تی. بعد این بنده خودم بچه چهار تی با دو تی سام میشه شیش تی، کریش میشه چقدر؟ میشه پنج تی. کریش یه تیه که با چهار تی ورودی میشه پنج تی و به همین ترتیب. خب بچه‌ها فکر کنم دیگه با مزه شد دیگه، نه؟ الان من 4 تا کشیدم، ماکسیمم تاخیرم 6 تیه. بعدی 7 تی میشه، بعدی 8 تی میشه، بعدی 9 تی میشه و اون 8می هم 10 تی میشه و تاخیر این مدار ماکسیمم میشه 10 تی. سوالات شیک و با مزه. بریم سوال بعدی. بازم عجیبه واسن که اینا رو نمیزنیم چرا ما؟ نه؟ اعتماد به نفس نداریم. چی مونه؟ بچه ها سوال بعدی میگه مدار زیر سه واحد LUT را نشان میدهد. 99% طلبان کنکور ارشد و حتی دکترا تا میبینن LUT میگن وای خاک تو سرم. LUT چیه؟ نمیزنن تستو، میرن تست بعدی. یه خورده سطح بالاتر باشیم، اعتماد به نفس داشته باشیم. LUT هیچی نیست. LUT بچه یه جدول درستیه. ببینید داخل این جعبه یه جدول درستی نوشته. معنیش اینه که این جعبه به ازای صفر خروجی صفر میده، به ازای یک یک میده، دو یک میده، سم صفر میده. آ و بی در واقع بی ام اس بی شم هست. میبینید بی بچه ها وصل به یک. آ ال اس بی جدول درستی بی و آ رو داخل این جعبه کشیده. این جعبه هم بچه ها جدول درستی شو بر حسب دی سی بی، یعنی این ام اس بی دیگه، چون دو یک صفر داخلش نوشته. LUT یعنی LUT بچه ها یه مداره، یه جعبه است که توش یه جدول درستی نوشته شده، یه جور حافظه است انگار، لوکاپ تیبل ها. ولی واقعا چه کار چی مهم نیست که. الان من خیلی راحت میتونم این ایکس رو به دست بیارم، میتونم این جا رو جدول کارنو بکشم که لازم نیست. میتونم فکر کنم الان این بچه ها تو خونه یک یکه و دو یکه، میشه ایکس اور، نه ایکس اور بی و آ. پس اینجا ایکس اور بی و آ است. اینجا هم میتونم راحت خروجی رو به دست بیارم که ترجیح میدم که واسه این کارنو بکشم، واسه این وایه یه کارنو بکشم. بابا جون دی سی بی درسته، دی سی بی چون دی ام اس بیه، بعد الاخر دی سی بی. خونه صفر صفر، خونه یک یک، خونه دو یک، خونه سه اینجا نوشته صفر، خونه چهارم صفر، خونه پنج یک، شیش یک، هفتم چیه؟ صفر. که این دوتا یک با هم و این دوتا با هم اس او پی میخوام ساده کنم. سی نات بی، سی بی نات که جالبه که میشه سی ایکس اور بی. حالا خروجی اف رو به دست بیارم که یه کاری کنم. واسه اینکه خروجی اف رو به دست بیارم بر حسب سی و وای و ایکس کارنو بکشم. این وای اسمش این ایکس، سیش هم ام اس بیه. بر حسب سی و وای و ایکس اف رو به دست بیارم، بعد وای و ایکس رو جاش بذارم. بکشم. موافقت هم بامزه است هم ساده است. سی وای ایکس. اینجا جدول رو نوشته صفر صفر یک صفر دو هم صفر سه یک چهار صفر پنج شیش هفت یک. خب بچه این تابش این دوتا این دوتا این دوتا خروجی اف میشه. انشالله که همه چیز درسته. میشه سی وای سی ایکس وای ایکس، که حالا اون وای و ایکس رو بعد اینجا بذارم و ببینم که چه خروجی به هم میده. البته روال سریع‌ترم شاید داره، مثلا بشه عدد گذاری کرد تو گزینه‌ها، ولی الان من تا آخر برم دیگه. سی وای وای کو وای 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 هست سی ایکس اور بی. سی ایکس ایکس کو ایکس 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 من رفتم روش آر بی ایکس اور آ و وای ایکس یعنی سی ایکس اور بی و در بی ایکس اور آ. با
بچه این تابر الان باید برسونم به گزینه ها، کارم سخت شد. یه پیشنهاد اینجا بدم، این تابه میتونم این ایکس اوراشو باز کنم، ساده کنم، یا این که میتونم بگم که این تابه یه تابه سه متغیره است اصلا، نه بر حسب آبی سی کارنو بکشم واسش، یه کارنوی سه متغیره بکشم واسه این، چون اصلا دی نداره توش. من یکم ساده کنم بعد کارناشو میشم، این میشه سی نات بی سی بی نات، که سی رو پخش کنیم میشه سی بی نات. اینم بچه ها میشه سی آ نات بی علاوه سی آ بی نات. بدم که یه چیز زشتی میشه دیگه، خیلی گنده است، خوشم نمیاد ازش. کارنو بکشم، به کارنو سه متغیر میکشم، میتونم بمیسم ولی زیاده دیگه، یه کارنو سه متغیر آ بی سی، یا مهم نیست که چه ترتیبی بذارم، من آ بی سی میذارم. خب این کجاها یک میشه؟ جایی که این یک میشه، خب این کجاها یک میشه؟ سی بی نات، سی بی نات، سی یعنی بی نات سی در واقع، میشه این دو، این دوتا. این کجاها یک میشه؟ سی آنات بی، یعنی آنات بی سی، آنات بی سی میشه اینجا. این کجا یک میشه؟ آ بی نات سی، آ بی نات سی اینجا میشه که یک گذاشتم. حالا این کجا یک میشه؟ پس من یکاش دارم پیدا میکنم. این کجا یک میشه؟ جایی که ایکس اور بی او سی یک باشه و ایکس اور آ او بی یک باشه، یعنی بی او سی متفاوت، آ او بی هم متفاوت. خونه ها رو یکی یکی تست کنم، اینجا که نمیشه، اینجا اینجا آ ایکس اور بی یکه، بی ایکس اور سی هم یکه، پس اینجا یک میشه. اینجا اینجا بی ایکس اور سی صفره، پس چی؟ اینجا هم که صفر میشه، اینجا هم که صفر میشه، اینجا هم بچه آ ایکس اور بی صفر میشه، نه آ ایکس اور بی صفر، پس این جدولش. بعد این جدول رو ساده کنم، این دوتا با هم، این دوتا با هم، این درازه میشه بی نات سی، این بند خدا هم میشه آنات بی. خلاصه تای تش شد بی نات سیه به علاوه آنات بی، بله، که گزینه یک جواب این سوال. سریعتر هم میشه کار کرد، شاید میشد همون اول من گزینه ها رو بیام تست کنم، نمیدونم، شما اگه زرنگ ترید بچه ها انجام بده، ولی میخوام بگم که ترس نداره با من. یه اسم جدید اگه دیدید خب یکم سوال رو مطالعه کنید دیگه، این همه درس خوندید دیگه، نه یه خوردم اعتماد به نفس داشته باشید، میتونید سوال بعدی رو بررسی کنید. پس سوال بعدی میگه که خروجی مدار مقابل چند تا مین ترم دارد؟ این تو نوشته باینری تو اکسس 3. خب سوال دیگه هم طولانیه. باینری تو اکسس 3 خب یعنی که ورودیش باینریه، خروجیش اکسس 3ه. باورم نمیشم چه سوالی دادم چون که طولانیه. چرا؟ چون یه جدول 16 تایی باید بکشم، ولی خب کنکور داره دیگه، همچین سوالی اتفاقا تو کنکورم بوده، ولی نوع سوال اینجوری نبوده که بگه چند تا مین ترم داره، یه خروجی میخواست که میشد تست کرد اونو. این که میپرسه چند تا مین ترم داره، نامرد طراحش هر کی هست، نمیدونم کی بوده. خب بی بچه ها، این مدار باینری تو اکسس 3ه، باینری میگیره اکسس 3 میده، ورودش هم ABCD 16 تا حالت. من نگه میدارم فیلمو 16 تا حالت رو مینویسم. خب بچه من 16 تا حالت نوشتم، حالا این باینری ها رو میخوام تبدیل کنم به اکسس 3. خب صفر باینری، صفر اکسس 3، خب اینجوریه، اینم صفر. دقت کنید که این 5 تا خروجی، این 4 تا یکانه، خب چون اکسس 3 و بی سی دی ها کلن یکان دهگانشون جداست و این دهگانه. خب صفر بچه ها، دهگانش کلن صفره، تا 9 دهگانمون صفره، تا 9 ده به بعد دهگان میشه 1. بعد صفر خب شبیه 3 نمایش داده میشه، 1 2 3 4 5 شبیه 8، 6 7 8 9. خب حالا 10 میشه 1 0 1 0، 11 1 1، 12 خب 1 2 3
چهار، پنج. 15 میشه 1، 5 که 5 شبیه 8. حالا بچه‌ها این خروجی رو دادم به این ماکسه، گفته این اف چند تا یک داره. خب اف من همینجا تشکیل بدم ببینم کجا یک میشه. دیگه چه خبر؟ روحیتون خوبه بابا جون؟ سعی کنید خوب باشه، چاره دیگه ندارید. خب بچه‌ها سلکت این ماکس از کجا اومده؟ از این ای4 اومده سلکتش که به ام اس بیش وصله و از آ اومده. پس سلکت این ای4 است. خب ای4 آ. خب بعد سلکت رو پس من باید نگاه کنم ای4 آ با توجه به سلکت ای0 یا ای1 یا ای2 یا ای3 رو انتخاب کنم. خب ای4 آ. ای4 آ. 0 0. خب 0 0 ای0 انتخاب میشه که ای0 1. بعدی با 0 0 ای0 انتخاب میشه که 0. اشتباه نکنم دیگه نه؟ ای4 آ 0 0 ای0 که 1 انتخاب میشه. ای4 آ بازم 0 0 ای0 انتخاب میشه. تا اینجا ای0 انتخاب میشه. اینا همه ای0 انتخاب میشه چون سلکتمون 0 0. اینجا هم همینطور که ای0 انتخاب میشه. من بعد نه. اینجا بچه الان سلکتمون درست ببینم ای4 آ 0 1. سلکت این 0 1 ای1 انتخاب میشه که ای1 اینجا 1. این ای1. اینجا بچه‌ها با 0 1 ای1 0 انتخاب میشه. اینجا هم اینجا سلکتمون عوض شد. اینجا میشه 1 1 که سلکت وقتی که 1 1 ای3 انتخاب میشه. ای3 اینجا 0. نمی‌بینم دیگه. اینجا هم بچه‌ها سلکتمون 1 1 ای3 انتخاب میشه. اینجا هم سلکتمون 1 1 تا آخر اصلا سلکتمون 1 1 پس تا آخر ای3 انتخاب میشه. چه سوال با مزه‌ای طرح کردیم ما خودمونیم. حالا چند تا مین ترم داریم؟ یکی، دو تا، سه تا، چهار تا، پنج تا و 6 تا مین ترم داریم و خیلی لذت بخش بود، خیلی خوشم اومد. خودم یادم نمیاد این سالو کی ترک کرده بودم ولی خوشم اومد. خوب حالتون رو گرفتم. خب یکم نگاش کنم ببینم مسئله‌ای نداره برم سوال بعدی. با چه جدول درستی کشیدم دیگه بقیه رو میشناسم، ماکس میشناسم. این باینری تو اکسس تری فهمیدی پس نه؟ باینری تو ان بی سی دی، باینری تو بی سی دی، باینری تو اکسس تری، اینا رو پس درک کنیم. ورودی باینری میگیره 4 بیت 0 تا 15، بعد خروجی 10 دهی میده. رقم یکان جدا، دهگان جدا. دهگانم از 10 تا 15 1 میشه، قبلش 0 میشه، یکانم که دیگه تو همون کد مربوطه مینویسیمش. بچه‌ها سوال بعدی میگه که کدام گزینه معادل فول ساب تراکتر است؟ یکم یادم بیاد فول ساب تراکتر دیفرنسش بودش ایکس اور، یعنی آی ایکس اور بی ایکس اور سی. اما مین ترماش مهمه چون تو گزینه ها میخوام روی این کلا دو تا تابه بخوای ببینی مساویان، برو مین ترماشون رو بررسی کن ببین یکی یا نه. از رو ظاهرش نمیشه واقعا قضاوت کرد چون ظاهر تابع خیلی متفاوت میتونه باشه. مین ترماش 1، 2، 4، 7 خود به خود بقیه میشن ماکس ترماش. بارو تابش بود آنات بی به علاوه آنات سی به علاوه بی سی. مین ترماش میتونی به جدولش فکر کنی یا اینکه این جملات رو تک تک مین ترماش رو در بیاری. ترتیبم آ بی سی من میگیرم. کلا توی فول ساب تراکتر این اولی رو میگیریم بالایی، یعنی اون که میخواد منهای بقیه بشه آ بی سی. خب این بچه ها مین ترمایی که میده 0 1 0 رو 0 1 1 2 و 3. این مین ترمایی که میده 0 0 1 و 0 1 1 1 و 3 میده. این هم مینترمایی که میده 0 1 1 و 1 1 1 3 و 7 رو میده. کلن مینترماش میشه 1 2 3 7. حالا بیاریم گزینه ها ببینیم که کدوم گزینه هست که داره اینا رو تولید میکنه. بچه گزینه اول میگه دیفرنسمون اینه. خب این دیفرنس بیاد مینترماش رو بنویسی ببینیم چه مینترمایی میده. آ و بی که 0 0 این خط انتخاب میشه که در صورتی 1 که 31 باشه پس میشه 0 0 1 مین ترم 1. آ و بی که 0 1 این انتخاب میشه K
که این اگر صفر باشه سی یک میده، پس مینترمش میشه صفر یک صفر، میشه مینترم دو. آوبی که یک صفره باز این انتخاب میشه که سی باید صفر باشه که خروجی یک بشه، میشه یک صفر صفر، میشه چار. آوبی که یک یکه این انتخاب میشه که این باید یک باشه که خروجی یک بشه، پس مینترم یک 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 یعنی هفت. این که خوب داد، دیفرنس ما رو داد. بارو مینترماشو در بیارم ببینم کدومه. آوبی که صفر صفره این انتخاب میشه که این باید یک باشه، میشه مینترم یک. آوبی که یک یکه، ببخشید، آوبی که صفر یکه این خروجی یکه، پس آوبی صفر یک خروجی یکه. خب سی هرچی باشه مهم نیست، پس سی صفر باشه یک باشه، میشه مینترمای دو بسه. خط دو هم که کلن صفر هیچی. آوبی یک یک سی میاد که سی باید یک باشه، پس مینترم آبی سی میشه یک یک یک، میشه هفت. خب این که درست بود، اما یک گزینه چهار هم داریم که میگه هر سه بقیه رو بگیم. بچه اینجا دیکودره، دیکودر اکتیو لو، پس داره ماکستر میده. این ننده، کدوم ماکستر ما رو نند کرده؟ ماکستر یک و دو و چهار و هفت. بچه ها ماکستر یک و دو و چهار و هفت نند شده، یعنی اند نات، که نات که بیا تو اینا میشن مینترم، جمع هم میشن، پس میشه جمع مینترم های یک دو چهار هفت. چه باحال خودشه. این بچه ها نند کدوم ماکستر ماست؟ ماکستر یک و ماکسترم دو و ماکسترم سه و ماکسترم هفت نند، که بدی تو مینترم جمع، میشه مینترم جمع جمع یک دو سه هفت. اینم درست. گزینه سه، گزینه سه هم دیکودره، دیکودر اکتیو های مینترم داره میده. خب چه مینترم هایی رو نور کرده؟ این مینترم صفر رو، مینترم سه و مینترم پنج و مینترم 6 رو نور کرده اینجوری که بدی تو میشه ماکسترم 0 ماکسترم 3 ماکسترم 5 ماکسترم 6. اینم درسته نه؟ مینترم های 1 2 4 7 میشه ماکسترم های. اینم بچه ها اور کرده اینجا، نگاه کن اور کرده. چه مینترم هایی رو اور کرده؟ مینترم 1 و 2 و 3 و 7 رو اور کرده خودشه. این سوال بامزه بچه ها، گزینه 4. باز متعجبم از دوستانی که نمیزنن. نه معلومات داریم، فول ساب ترکتر، دیکودر، مال اینا رو میشناسیم، مگه میشه کسی اینا رو نشناسه؟ خب بچه ها سوالات زیبای منطقی رو حل کردیم، بریم سوالات زیباتر معماری. فقط این شکل چقدر ماته، چشمای ما هم که دیگه جواب نمیده، فروش شدیم به خاطر شما. ببینیم بچه ها سال 61 میگه که در مسیر داده مقابل فرض کنید دستور نات x قرار است محتوای مکان x در حافظه را مکمل کند. یعنی یه مموری مثلا آدرس ها تو حافظه اینه دیگه، میخواد نات بشه بعد بره تو خودش. چه روز خوبیه امروز. پس بچه ها در مسیر داده مقابل قرار این اتفاق بیفته. این دستور در کلاک های تی صفر و تی یک از حافظه واکشی، این واکشیه، شده است. کدام گزینه ترتیب درست عملیات را نشان میدهد؟ اجرای عملیات را نشان میدهد. خب ببینید بچه های نازنین، من یکم این واریش کنم. یه دیتا پد کشیده، اینجا مموریه، بعد به این مموری MAR وصله که آدرس میده، MDR وصله که دیتا میده، دیتا میگیره، یا دستور میگیره. یعنی دستور و دیتا همه از طریق MDR وارده، در واقع وارد MDR میشن. بعد اگه نگاه کنید یه باسه، یکم شکل رو ببینم، یه باسه که این باسه به ALU به خط B وصله. بعد ملت رو باس میذارن دیگه، مثلا میبینیم که MDR رو باس میذاره، PC هم رو باس میذاره و بعضی هم از باس میگیره. یه سری هم رجیستر اینجا کشیده که این رجیستر هم بچه ها وصلن به باس، هم به این باس ها وصلن، حتی نه همشون، فقط R0 وصله به باس ها. اگه دارم اشتباه میبینم، آره ظاهرم. بعد اینش مهم نیست تو این سال، ولی اینجا فقط R0 وصله و ممکنه سوالات دیگه بیاد که این مهم باشه، ولی همشون به این باس بیه، به این بیه وصلن. بعد این ALU
فانکشنش رو تو این جدول تعریف کرده. مثلا گفته که این فانک 0 0 0 باشه خروجی ما فقط آ میشه، 0 0 1 خروجی فقط بی میشه الی آخر. پس تعریف کرده. حالا میگه با توجه به این شکل و این جدول بگو من میخوام مموری حافظه رو یه جایی از حافظه رو نات کنم و بذارم همونجا، کدوم گزینه درسته؟ خب خودش هم گفته تو تی سف من دستور رو واکشی کردم و تو تی یک، یعنی چه کار کرده؟ اومده پی سی رو ریخته تو ای آر، ام ای آر رو ریخته تو دی آر، بعد حتی یک کلاک دیگه واسه واکشی میخواسته فکر کنم، مهم هم نیست واسه این سوال، ولی این با تی سف تی یک واکشی جواب نمیده، چون بخوام واکشی کنم پی سی با حافظه آدرس که نمیده، بعد بذارمش توی ای آر یک کلاک، بعد ای آر مموریشو بردارم بذارم توی دی آر، بعد دی آر رو بذارم توی آی آر، سه کلاک میخواد واکشی. خب پس اینجا حالا این قسمتشو بدتر شده بچه، این سوال واکشیش سه کلاک میخواد، حالا ولی فرض کن با دو کلاک واکشی کرد، خب سوال غلط نیست، اما همچین دیتا پتی با دو کلاک نمیتونه واکشی کنه، چون آخرش دستور بعد بره تو آی آر، بعد دستور مستقیم تو آی آر نمیره، اول تو دی آر میره، بعد از دی آر بعد بره تو آی آر، سه کلاک واکشی میخواد. فرض کنیم واکشی کرده، حالا با این دو کلاکی خودش گفته، من بعدش بعد چه کار کنیم؟ خب من بعدش بچه ها بعد این کارا رو انجام بدیم که فیلد آدرس دستور رو بذاریم داخل ای آر. دستور بچه الان اومده، دستوری که واکشی شده توی ام دی آر اومده و تو آی آر اومده، فیلد آدرسشو بعد بذاریم داخل ای آر که از طریق ام دی آر بعد بذاریم، چون آی آر دسترسی به ام ای آر نداره. پس فیلد آدرسو میذاریم داخل ای آر، بعد بریم از اون آدرس دیتا رو برداریم، دیتایی که میخوایم ناتش کنیم بذاریم تو دی آر، بعد که گذاشتیم تو دی آر از این مسیر بیاریمش ALU واسه همون نات کنه که فانکشنشو داره، نات که کرد توی رجیستر ریزالت میذاره، بعد که گذاشت این رجیستر ریزالت رو بعد بیاریم بذاریمش توی دی آر دوباره، بعد دی آر رو بفرستیم تو حافظه. ببینیم این کارا رو کدوم گزینه کرده، حرفام خیلی مهمه. خب اینجا خوبه، ام دی آر آدرس رفته تو ای آر، این خوب، یعنی که ام دی آر فیلد آدرسش رو گذاشته تو ای آر، بعد حتما ببینم مسیرش وجود داره. بعد اومده گفته که ام ام ای آر رو توی ام دی آر بذار، خوبه، دیتا رو برداشت توی ام دی آر گذاشت، بعد گفته نات ام دی آر رو تو ریزالت بذار، خوبه، ام دی آر از این مسیر اومده نات شده رفته تو ریزالت، بعد گفته ریزالت رو تو ام دی آر بذار، خوبه، چون ریزالت از این مسیر میاد میره تو ام دی آر، بعد آخرش میگه ام دی آر رو تو حافظه بذار، خودشه گزینه یک تموم. مثلا بقیه گزینه ببینم مشکلشون چیه، مثلا گزینه دو همون آی آر آدرس گفته مشکل داره، چون آی آر آدرس قابل دسترسی نیست، یعنی نمیشه گذاشته تو ام ای آر. از این که بگذریم، بعد میگه مموری ام ای آر رو بذار تو ریزالت، اصلا حافظه به ریزالت دسترسی نداره، خیلی چرت دیگه. بقیه گزینه هم همینطور، مثلا اینجا ببینم مشکلش چیه، اینجاش خوبه که میگه ام دی آر آدرس تو ای آر بذار، مموریش رو تو ام دی آر بذار، خوبه، بعد اینجا میگه ناتش رو تو ام دی آر دوباره بذار، که نمیشه نات ام دی آر رو، اینجا یه رجیستر ریزالتی وجود، اگه این وجود نداشت میشد، خب میشد نات اینو ببریم دوباره تو خودش بذاریم، اما یه بافر یه میانگیر اینجا داره، واسه همین نمیشه مستقیم بگم نات ام دی آر رو بذار توی ام دی آر. بقیه گزینه ها میشه به هم ترتیب چک کرد. خب سوال بعدی، گزینه چند شد؟ گزینه یک شد. پس سوال بعدی میگه میخواهیم این دستور را با یک خط لوله شامل 10 مرحله واکشی کنیم. خب 20% دستورات انشاءابن و ما از روش پیشگویی انشاء واسه رفع مخاطره استفاده میکنیم. در 90% مواقع انشاءاب درست پیشگویی میشه. جریمه پیشگویی نادرست 20 کلاکه. حداکثر تسریع این خط لوله نسبت به پردازنده غیر لوله برای بیشمار دستور حدوداً کدام است؟ بچه تسریع میخوای حساب کنی، باید بیای زمان غیر خط لوله رو تقسیم کنی به زمان خط لوله. زمان غیر خط لوله خب این تا دستوره، هر دستوری 10 مرحله میخواد،
با زمان تی مثلا. حالا زمان خط لوله، زمان خط لوله دو تا قسمت حساب کن، زمان عادی خط لوله به علاوه زمان جریمه ها. زمان عادی یعنی کا که 10 به علاوه ان ام ان های 1 تی. حالا زمان جریمه ها، یارو میگه که 20% دستورات انشعابن، 20% پس ما انشعاب داریم، بعد در 90% مواقع درست پیشگویی میشن، پس در 10% مواقع غلط پیشگویی میشن و هر پیشگویی غلط هم 20 کلاکه ضرب در 20 تی. این الان بچه‌ها زمان در واقع ببخشید 20% ان دستورات، 20% ان تا، ان تا دستور داریم، 20%ش یعنی 2/10 ان تاش انشعابه که 10%ش غلط پیشگویی میشه، هر پیشگویی غلط هم 20 تا کلاک جریمه داره. این الان میشه تسریع لوله به غیر لوله قالیباف. بچه ان بره بی نهایت، ضریب ان صورت به ان مخرج، ضریب ان صورت 10، ضریب ان مخرج یه 1 اینجا دارم و اینجا هم که ضرب بلد نیستم لام هستم، یه 2 2 تا 4 10. خب بچه ها این الان ضریب ان صورت 10، ان مخرج 1، اینجا هم 2 2 تا 4، یه 0 بذاریم 40، دو رقم ممیز بزنیم 14، 1 و 14. با ماشین حساب اگه حساب کنید این حدوداً میشه 7 و 1/10 که گزینه 3 رو انتخاب کنید. سوال آسونی بود، متعجبم از کسایی که نمیزنن، خیلی متعجبم. سوال بعدی، در یک کامپیوتر 3 آدرسه طول کلمه 32 بیته، دستورات 2 نوعه و 1 کلمه‌ای هستن، پس دستورات 2 نوعن ولی 1 کلمه‌ای هستن. شیوه های آدرس دهی مستقیم ثباتی، غیر مستقیم ثباتی و بلافصل. توجه کنه در مستقیم ثباتی و غیر مستقیم ثباتی فیلد آرگومان کد ثباته. به فرض داشتن 14 دستور نیم کلمه‌ای، حداکثر چند دستور 1 کلمه‌ای میتوان نوشت؟ آها یه چیزی جا افتاده، بچه آخرش گفته که دستورات نیم کلمه‌ای و 1 کلمه‌ای هست، پس اینجا خودت بعد میفهمیدی که 2 نوع نیم کلمه‌ای و 1 کلمه‌ای. پس دستورات 2 نوع هست، نیم کلمه‌ای و 1 کلمه‌ای. خیلی سوال جونداریه. دستورات 2 نوع هست، نیم کلمه‌ای 1 کلمه‌ای. ببخشید. من شک بکشم بچه ها، اول دستورات 1 کلمه‌ای، 1 کلمه یعنی 32 بیت، خودش گفته کلمه 32 بیته، پس این دستورات 1 کلمه‌ای. و نوع دوم دستورات نیم کلمه‌ای، یعنی که 16 بیت، نصف 1 کلمه 16 بیت. ببین کسی که خیلی مسلطه به درس، اگر سوال اشکال تایپی هم داشته باشه تو کنکور زیاد هم پیش میاد، خودش میفهمه کجاش بوده، درستش میکنه. من آخرش دیدم نوشته بود دستور نیم کلمه 1 کلمه، پس اینجا دو نوع دستورش نیم کلمه بوده 1 کلمه بوده که جا افتاده. خب بچه‌ها ماشین میگه 3 آدرس هست، پس اینا 3 تا فیلد آرگومان دارن و پشت این فیلدهای آرگومان آپکد دارن. بعد تو این سوالات معمولا اینجوریه که فیلد نو هم داریم، خب میذاریم اگر جواب داد خوب، اگر نه فیلد نو رو برمی‌داریم و رو خود آپکد کار می‌کنیم. اوکی، که البته اینجا چون گفته که به فرض داشتن 14 دستور نیم کلمه‌ای، این یعنی فیلد نو نداریم. اینجا خودش اشاره کرده که فیلد نو نه، اینو اگه نمیگفت من فیلد نو رو میذاشتم. چرا فیلد نو نداریم؟ چون وقتی که میگه 14 تا دستور نیم کلمه‌ای داریم، این دوتا پیغام داره بهت میده. یکی این که دستورات نیم کلمه‌ای بچه‌ها آپکدشون 4 بیتیه، بعد 4 بیت 16 تا حالت داره که 2 حالتش مصرف نشده، پس این آپکده 16 تا حالت داره، 2 حالتش رو مصرف نکرده. واسه چی؟ واسه تشخیص 1 کلمه‌ای ها گذاشته. اگه این 14 مثلا 16 بود، اون وقت حتما فیلد نو داشتیم. اون وقت در واقع میگفتم که آپکد نیم کلمه ای ها 4 بیته، 16 تا حالت داره و همش استفاده شده. شاید یکی بگه 5 بیت ها،
اونم میشه اما خیلی دیگه معقول نیست دیگه. 5 بیت میشه 32 حالت و طرف 16 تاشو استفاده نکرده. این معقول تره. پس من حرفامو جمع‌جور کنم، چون یارو داره میگه که من باشم سوال تر کردم، 14 تا دستور نیم کلمه ای داریم. از این من دو چیز میفهمم. یکی این که میفهمم که آپکد دستورات نیم کلمه ای 4 بیته و دوم این که میفهمم که فیلد نوع نداریم، چون اون 4 بیت 16 حالت داره که دو حالتش رو استفاده نکرد. خب حداکثر چند دستور یک کلمه ای میشه داشت؟ پس آپکد اینو میخوام، اندازش رو، اندازه آکومولاتور 16. ببینید بچه ها، سوال گفت که شیوه های آدرس دهی مستقیم ثباتی، غیر مستقیم ثباتی و بلافاصله. یه جمله خودش تو پرانتز گفت که اگرم نمیگفت من میدونم، توی مستقیم ثباتی و غیر مستقیم ثباتی آرگومان کد ثباته. یعنی واسهش مهم نیست که مستقیم ثباتی یا غیر مستقیم ثباتیه، این آرگومانه چه مستقیم ثباتی باشه چه غیر مستقیم ثباتی، این چیزه، این میشه کد ثبات. خب بچه، آکومولاتور وقتی که میگه 16 بیت داره اندازه عملوند رو بهت میگه. به درد چی میخوره؟ به درد مود بلافصل. تو مود بلافصل آرگومان کد آرگومان عملونده، یعنی 16 بیته. خب یه نتیجه بچه، دستورات نیم کلمه ای چون کل هیکلشون 16 بیته، پس هیچ کدوم از آرگوماناشون بلافصل نیست، عملوند نیست، چون عملوند 16 بیت جا نمیشه. پس اینا همه کد ثباتن. خب خیلی خوب شد فهمیدم، اینا کد ثباتن. حالا ممکنه که مثلا ماشین از قبل مشخص کرده که این ثباتی مستقیمه، این فیلد ثباتی غیر مستقیمه. از قبل وقتی که مشخص میشه بچه، فیلد مود نمیخوایم. خیلی جمله مهمه. ببینید بچه، وقتی که من از قبل، من معمار کامپیوتر، تعیین کردم که این فیلد بابا جون، این مثلا ثباتی مستقیمه، این فیلد ثباتی غیر مستقیم، اینم ثباتی مستقیم، اینو تعیین کردم. وقتی که اینو تعیین کردم و قرار نیست که اینا عوض بشن، مود نمیخوایم. اگه اینا قرار باشه عوض بشن، سه تا فیلد مود باید بذاریم. واسه هر فیلد آرگومانی یه مود باید بذاریم. ولی اگه قرار نیست تغییر کنه رفتارش، دیگه فیلد مود نمیخواد. خب بچه‌ها، اینجا من یه چیز جالب فهمیدم دیگه. 16 بیت 4 بیتش رفت واسه آپکد. 12 بیت میمونه. خب اینا مساویان، هر کدوم میشن 4 بیت. پس کد ثبات 4 بیت. بله. حالا بیام بالا. بچه این بالا نمیشه دوتا بلافست داشت، چون دوتا بلافست میشه دوتا 16 تا 32 تا هیکل اینو میگیره. پس از این سه تا یکیش بلافصله که 16 بیتیه، دوتای دیگه حتما ثباتن، خب که 4 بیتی هن، آب کد مشخص شد. 24 تا از 32 تا بره 8 تا میمونه واسه این. خب 8 تا چند تا حالت داره؟ 256 تا که تو گزینه‌ها کلن نیست. ببینیم کجا رو اشتباه کرد. من آخرش خودم یادم رفت اولش چی گفتم. این درسته 8 بیته، ولی چیز نیست دیگه، 256 حالت نداره. خوبش طراح 256 نذاشت، ولی من شما هم منفی زده بودم، بلکه خودم تر کردم. کجا رو اشتباه کردم بچه؟ ما فیلد نوع نداریم. اگه فیلد نوع داشتیم اون وقت بله 256 تا میشد. این آپکد یادت 4 بیت بود که از این 4 بیت 14 حالتش مصرف شد، دو حالتش موند. اون دو حالتی که میمونه واسه اینه که از این 8 بیت 4 بیتش میره کنار، که اون 4 بیت دو حالته، 4 بیت بعدی که مونده 16 حالته، که 2 ضرب در 16 میشه 32. پس جواب بچا میشه 2 ضرب در 16 که میشه 32 حالت. خیلی سوال خوبی بود. یعنی یه ذره آدم حواسش پرت بشه منفی رو میزنه دیگه. خب فکر کنم فهمیدین بچه، وقتی که ما فیلد نوع نداریم، از رو خود آپکد بعد بفهمیم که دستور کدومه. این وقتی که میگه 4 بیته و 14 حالت داره، خب دو حالتش رو مصرف نکرده، اون دو حالت رو گذاشته واسه تشخیص این، و این 4 بیتش دو حالت داره، 4 بیت بعدی 16 حالت، 2 ضرب در 16. بچه سوال بعدی میگه که کدام گزینه در مورد وابستگی داده ای بین دستورات داخل خط لوله صحیح است؟ وابستگی داده ای رو میشناسیم بچه ها، رایت افتر رایت، رایت افتر رید، رید افتر رایت. از بین اینا بدترین وابستگی رید افتر رایته، یعنی یه دستوری میخواد بنویسه توی یه رجیستر، بعدی میخواد بخونه. این وابستگی واقعی بهش میگن. دعا
دو تای دیگه بچه‌ها که رایت افتر رایت و رایت افتر ریده بهش نابستگی میگن اصلا. اصطلاحا این دو تا رو خیلی راحت میشه رفع کرد با یه تکنیکی به اسم تغییر نام رجیستر، ولی وابستگی واقعی رو نمیشه اینجوری رفع کرد. باید مثلا بیاید از اینترنال فوروردینگ استفاده کنیم یا از دیلید لود استفاده کنیم واسه رفع وابستگی رید افتر رایت. نمیدونم درس رو چقدر مسلطید، ولی حالا گزینه اول بچه میگه وابستگی رید افتر رایت وابستگی واقعی، و وابستگی رایت افتر رید و رایت افتر رایت وابستگی غیر واقعی. راست میگه. دو میگه تأخیرهای ایجاد شده به واسطه وابستگی داده‌ای بین دستورات را میتوان با اینترنال فوروردینگ به طور کامل رفع کرد. نه به طور کامل نه، یعنی لزوما نه، بستگی به تعداد بندای پایپ داره و اینکه هر بند چه وظیفه‌ای داره. وابستگی واقعی را میشه با رجیستر رینیمینگ از بین برد؟ نه، این وابستگی غیر واقعی رو میشه از بین برد. بنابراین این سال بچه‌ها جوابش میشه گزینه یک. یه معلوماتی الان دادم بهتون با همین صحبت ها. آخرین تست رو ببینیم با هم. آخرین تست بچه‌ها میگه در ضرب دو عدد 16 بیتی با روش بوز، اگر ضرب کننده با احتمال یکسان بتواند هر عددی باشد، احتمال آن که فقط یک عمل جمع و یک عمل تفریق انجام شود چقدر است؟ من باید فکر کنم که ضرب کننده چجوری باشه که فقط یه جمع و یه تفریق انجام بشه. مثلا واسه 4 بیت فکر کنم. اگه بچه اینجوری باشه، این الان فقط یه جمع داره و یه تفریق، نه؟ ضرب کننده من اینجوری باشه، از این طرف که بیاید منفی مثبت. اگر اینجوری باشه، اینم همینطور، یه صفر بذارید. اگر اینجوری باشم همینطور، اگر اینجوری باشم نه دیگه ولش بس صفر باشه، ولی حالتهای دیگه هم هست بچه ها غیر از اینا. اینجوری اینجوری اینجوری، این همه بچه ها حالتهایی است که طرف یه جمع داره و یه تفریق از سمت راست که بیا اینجوری. خب یه جمع داشته باشیم یه تفریق، چیزایی که میشه فهمید اینه که سمت چپ ضرب کننده حتما صفر باشد. و یه چیز دیگه هم بگم، ضرب کننده فقط یک دسته یک داشته باشد. انشالله که دارم راست میگم بچه. ضرب کننده فقط یه دسته یک اگه داشته باشه، یه دسته یک، حالا اون دسته یک چند تا یک داره مهم نیست، ولی فقط یه دسته یک داشته باشه و پشتش هم صفر باشه، حتما یه تفریق داره، نه؟ و یه چی داره؟ یه جمع داره حتما. پس یه دسته یک. حالا 16 بیت چپش میخواد صفر باشه حتما. بعد 15 تای دیگه یه دسته یک بسازن. چند تا حالت میشه 15 تای دیگه بخوان یه دسته یک بسازن؟ خب من فکر کنم تو گزینه هام یه اشتباه کردم. اگر قرار باشه که حرفام درست باشه که فکر میکنم درسته، عدد 16 بیتی بچه ها باید یه دسته یک داشته باشد و سمت چپ آن صفر باشد که آنگاه یک جمع و یک تفریق انجام شود. مثل اینا، یک دسته یک، یک دسته یک، یک دسته یک، یک دسته یک، دسته یک، دسته یک. بعد اینا همه حالت هایی است که با 4 بیت ما فقط یه جمع داریم یه تفریق. حالت دیگه فکر کنم نیست دیگه، نه. حالا بشماریم 1 2 3 4 5 6 تا حالت. حالا واسه 16 بیت چه جوری فکر کنم؟ واسه 16 بیت، خب این 15 تا بچه ها به 15 حالت، یکیشون یه بیتش یک، پس 15 تا حالت داریم که یکی از این بیت ها یک باشه. 14 تا حالت داریم که دو تا بیت کنار همشون یک باشه. 13 تا حالت داریم که سه تا بیت کنار همشون یک باشه. به همین ترتیب یه حالت داریم که هر 15 تاشون یک باشن. این تعداد حالت هایی است که ضرب کننده ما یه دسته یک دارد و سمت چپ آن صفر است. اینو حساب کنیم میشه 15 ضرب در 8، n در n به علاوه 1 دوم. پس احتمالی که این گفته میشه این تعداد حالت‌های مطلوب به کل حالات. خب 16 بیت چند تا حالت داره؟ 2 به توان 16 حالت داره. که این میشه 15 تقسیم به 2 به توان 3، 2 به توان 13. میشه 15 تقسیم به 8192. این تست غلطه. یعنی جواباشو من درست ظاهرا ننوشتم. اگر الان دارم درست فکر میکنم، تست رو میگم حذفش کنن.
باشه، این بود سوالات مدار منطقی و معماری کامپیوتر. هر نوع سوالی داشتید میتونید تو تلگرام مطرح کنید، نایدی مستقیم خود بنده است، فرصت کنم جواب میدم. این شماره هم میتونید اسمس بدید، هر اشتباهی بود تو کتابا، تو منابع، تو فیلم هم، هرچی بود به من گزارش بدید و من بررسی میکنم و نظرم رو بهتون میگم. خسته نباشید و خدا نگهدار.